رابطه با انتخابات، انتخاب کردن و ماهیتی که اون چیزی که ما به عنوان انتخاب و انتخاب کردن میفهمیم با فکر، باید برگردیم به اون خلاصه‌ای که همیشه از فکر بیان کردیم و اون این هستش که ما در طبیعت، در حیطه کلاً زندگی انسان با دو پدیده مواجه است. یکی شعور حیات، غریزه های حیات که هیچ گونه حق انتخابی در شعور حیات و غریزه حیات وجود ندارد. در حیات دو چیز دنبال میشه در رابطه با موجوداتی که در این هستی قرار دارند. یکی بقای فیزیکی، بقای اون موجود، و دوم تولید کردن یکی مثل خودش. پس بقا و تولید مثل در کل اون چیزی که در شعور حیات وجود. موجودات در شعور حیات یا میکشند یا کشته میشوند یا میگریزند، اینا همه در رابطه با بقاست، با بقاشون هست. یا میگریزند یا میکشند یا کشته میشوند، چرا که باید بخورند، اینکه خورده نشن، و اینکه باید اون تولید مثل رو داشته باشن که بتونن یکی رو مثل خودشون تولید کنن. این هیچ گونه حق انتخابی برای موجودات زنده نمیذاره، من جمله انسان در غرایز وجودی حیات و شعور حیات. حالا انسان مثل حیوانات نیست. انسان میگه من فکر میکنم، که من فکر میکنم. انسان نمیگه که فکر داره منو میکنه، میگه من فکر میکنم. اولین توهم انسان اینه که در فکری که انسان رو به وجود میاره در واقعیت هایی که خودش میخواد، این توهم رو در انسان به وجود میاره که این انسانه که فکر میکنه، که این انسانه که تصمیم میگیره به چه چیزی فکر بکنه، به چه چیزی فکر نکنه، و در اون فکر کردن یا فکر نکردن یک حق انتخابی داره. اما هیچ وقت در این توهم فکر کردن این حقیقت آشکار نمیشه که این فکر به کلیتی به نام انسان رو در اون توهم فکر کردن به وجود آورده. به عبارت دیگر فکر انسان رو میکنه، فکر انسان رو خلق میکنه. فکر انسانی همینطور که قبلا هم گفتیم، دیگه وارد جزئیاتش نمیشیم، یک اتفاقی بوده که در طی نمیدونم صدها هزار سال، بیشتر، 1,000,000 سال، حالا هرچی که هستش، در سیستم عصبی انسان به یک شکلی اون فکر بسیار پایه‌ای و بنیانی تونسته در اون چنبره حافظه در سیستم عصبی انسان به یک شکلی
در انعکاسی در خودش در بیاد و در اون انعکاس ها به همدیگه متصل بشه و یک جریانی به نام فکر کردن رو به وجود بیاره که خودش رو منسوب به انسان بکنه. انسان بگه حالا این من هستم که فکر میکنم. مثل اون فیلسوفه کیه نمیدونم اسمش چیه، دکارت، حالا هرچی که هستش، من زیاد با این اسامی آشنا نیستم. یه فیلسوف اروپایی بوده، میگفتش که من فکر میکنم پس هستم. سوالی که خیلی ساده پیش میاد اینه که خب وقتی فکر نمی کنی آیا باز هم هستی؟ اگر تو فکر میکنی پس هستی، پس کجا هستی موقعی که فکر نمی کنی؟ موقعی که فکر نیست چه بلایی سر تو میاد؟ خب پس این فکر، اگر ما به این مقوله رو قبول کنیم که این فکره که انسان رو میسازه، پس انسان نمیتونه در چارچوب اون فکری که داره اون رو میسازه آزادی انتخاب داشته باشه. شما مثلا میگید که تو ایران حالا این انتخابات، به فرض حالا میخوایم مثال بزنیم، حالا ما اصلا مهم نیست، حالا تو ایران مثلا میگن که حالا انتخابات ریاست جمهوری، نمیدونم این حالا 6 تا 7 نفر رو شورای نگهبان منتصب کرده که یکی از اونها رو در انتخابات نشأت گرفته از انتصاب مثلا انتخاب بکنید. آیا شما آزادی انتخاب دارید؟ آیا مردم ایران، این مردمی که ما حالا میگیم مردم، حالا هر چی که هست، آیا اینا واقعا انتخاب میکنن؟ آیا در تمامی تاریخ ایران، در تمامی تاریخ هویتی و شخصیتی ملت و کشوری، سرزمینی به نام ایران، آیا هرگز انتخابی وجود داشته؟ حالا چرا بخوایم جای دور بریم، در همین ایرانی‌ها که توی اروپا، آمریکا هستن، توی کشورهای غربی هستن، به اصطلاح کشورهای دموکراسی هستن، آیا در این کشورها واقعا انتخاباتی وجود داره؟ آیا تو این آمریکا این که شما بتونید به بایدن رای بدی یا به ترامپ رای بدی، یا جمهوری خواه باشه یا دموکرات باشه، آیا واقعا اینجا آزادی انتخاب وجود داره؟ آیا مردم واقعا قدرت دارن؟ ببینید ما میخوایم در دو چیز، در دو مقوله که به هم مربوطن صحبت بکنیم. یکی انتخابات، یکی قدرت. ما ظاهرا فکر میکنیم که در انتخاب کردن قدرت میبخشیم. این یک خودفریبیه. ما نه قدرت داریم که انتخاب بکنیم و نه انتخابی وجود داره که بتونه قدرتی رو هم بکنه. ما در آگاهی هایی که کسی به نام من و تو رو میسازه، در اون تفکرات، در اون فرهنگ، در اون ایده ها، در اون نظرات و در اون کلیت اندیشه هایی که حالا هر اسمی میخوای روش بذار، بگو مذهب، دین، نمیدونم عقیده، ایدئولوژی، فلسفه، ادبیات، شعر، موسیقی، هر چی که میخوای اسم روش بذار، بگو میز، درخت، نمیدونم در، دیوار، اینا همه اسمه، اینا همه کلمه است. هر چی میخوای روش بذار. در هیچ کدوم از این ایده ها و اندیشه ها کسی نیست که صاحب اون اندیشه ها و ایده ها باشه و بتونه با صاحب بودن در اون اندیشه ها و ایده ها انتخابی داشته باشه. این اندیشه ها و ایده ها هستند که در جهت
تقویت و تحکیم و تجربه شدن خودشون باید اون چیزی باشند و اون چیزی رو تداعی کنند، تکرار کنند و تحکیم کنند که بتونه در اون تحکیم بخشی، در اون قدرت بخشی، یک توهمی به نام کسی به نام من و تو رو به وجود بیاره که اونا رو انتخاب میکنه. نمیخوام میگم این دروغه، این دروغ نیست، این یک حقیقته. این حقیقتی است که در حیطه فکر وجود داره. حالا شما به زندگی شخصی خودت نگاه بکن. خودت تو، همین کسی که الان من به فرض حالا داره این ویدیو رو نگاه میکنه، حالا هر کسی یا بعداً نگاه میکنه، آیا شما در چارچوب زندگی شخصی خودت، در چارچوب زندگی فردی خودت، مهم نیست کجا باشی، میخواد در دهات کوره های نمیدونم کویر لوت و نمک باشی، در بیابون های طبس باشی، میخواد نمیدونم در بهترین جاهای خوش آب و هوای ایران باشی، در شهرهای بزرگ و کوچک و متوسط باشی، در نیویورک باشی، در لس آنجلس باشی، در برلین باشی، در کلن باشی، در لندن باشی، در پاریس باشی، در نمیدونم پکن باشی یا در مسکو باشی یا هر جای دیگه این کره خاکی، تو نیجریه و آفریقا و نمیدونم آنگولا باشی، تو کوبا باشی، آیا تو در زندگی شخصی و فردی خودت میتونی انتخاب بکنی؟ آیا تو در چارچوب روابط خانوادگی خودت، در رابطه با خواهر و برادرات و پدر و مادر و حالا هر کس که مرده و زنده است، در رابطه با خودت، در اون آینه‌ای که داری تصویری از خودت رو نگاه میکنی، آیا تو میتونی انتخاب بکنی؟ چی رو میخوای انتخاب بکنی؟ میخوای چی رو انتخاب بکنی؟ تو جز در اون چارچوب حیطه اون باورها و اعتقاداتی که تو رو در خودش منعکس میکنه و میگه این من هستم، این شخصیت منه، این هویت منه، این اخلاق منه، این خلق و خوی منه. کی در اینا رو میگه؟ اون افکار و اندیشه هایی که تو رو میسازه. اون افکار و اندیشه ها متعلق به تو نیستن، اونا مال تو نیستن، اونها بیرون هستن، اونا از طریق گیرنده های عصبی تو رو میگیرن و میسازن و به تو میگن تو وجود داری، تو واقعیت داری. اونا هستن که به تو میگن تو چه هستی و همه عکس العمل هایی که تو در اون توهمی که فکر میکنی آزادی عمل تو در انتخاب هست، هیچ چیزی جز عکس العمل همون افکار و ایده ها در بازتاب خودشون در حافظه تو نیستن. یعنی در واقع همین اون چیزی که تو فکر میکنی داری انتخاب میکنی، هیچ چیزی جز بازتاب اون فکرها در تحکیم و تداوم و تجربه خودشون نیستن. اون عکس العمل تو که خودت رو اون عمل کرد خودت میدونی، اون عمل کرد هیچ چیزی جز تجربه سازی اون آگاهی در تداوم همون آگاهی نیست و این اون آگاهیه که این واقعیت رو به وجود میاره که میگه تو حالا آزادی عمل داری که انتخاب بکنی. چی رو انتخاب بکنی؟ چه چیزی رو تو میتونی انتخاب بکنی؟ چه چیزی؟ میتونی انتخاب بکنی که کسی غیر از اونی که هستی باشی؟ تو میتونی کسی غیر از اونی که هستی باشی؟ میتونی؟ پس انتخابی وجود نداره. فکر نمیتونه آزادی انتخاب به هویتی بده که خودش ساخته. مثل این میمونه که شورای نگهبان میاد میگه آقا این 6 نفر همین 6 نفری هستن که در این حیطه جا میگیرن و میتونن تداوم بدن به اندیشه های جمهوری اسلامی، به ایده های هویتی، سیاسی، فرهنگی، عقیدتی، مذهبی و فلسفی
جمهوری اسلامی و شما میتونید برید در یک انتخاب نمایشی متوهمانه تداوم بدی به کلیت هویتی که میخواد به خودش بقا بده. حالا همین هم تو اروپا هست. تو آمریکا آیا هر کسی میتونه بره کاندیدای ریاست جمهوری بشه؟ اصلا ساختار فرهنگی، سیاسی، اقتصادی، نمیدونم نظامی، ساختار قدرت در فرهنگ میتونه اجازه بده که هر کسی که بخواد یا در نشیمنگاه قدرت بشینه؟ آیا اعضای نمیدونم مادام العمر حزب دموکرات و حزب جمهوری خواه آمریکا خودشون آزاد در انتخاب کردن هستن؟ آیا اعضای شورای نگهبان، حتی ریاست شورای نگهبان در حکومت جمهوری اسلامی، آیا اینا آزادی انتخاب یا همون انتصاب اون 6 نفر رو دارن؟ نه، ندارن. هیچ کسی آزادی انتخاب نداره. مهم نیست در کجای به ظاهر نشیمنگاه قدرت نشسته باشی. مهم نیست که تو دونالد ترامپ باشی، بایدن باشی، نمیدونم رئیس فلانجا باشی، یا رئیس شورای نگهبان باشی، یا مصلحت نظام باشی، یا حتی نمیدونم امام باشی یا ولایت فقیه باشی. تو آزادی انتخاب نداری که بخوای انتخاب بکنی که چه کسی در چه جای قرار میگیره. پس اگر آزادی انتخاب در حیطه فکر یک توهم خودفریبانه بیش نیست، بعد سوال پیش میاد که خب پس اون نشیمنگاه قدرت کجاست؟ اون قدرت چیست که انتخاب میکنه؟ اون قدرت کجاست؟ اون صاحبان قدرت کی هستند؟ صاحبان قدرت بردگان اون ساختار کلی هویتی، سیاسی، عقیدتی و فرهنگی نظامی هستند که به همون افراد در اون ساختار توهمی به نام قدرت میبخشه. این ظرافت 100,000 ساله فکر در اون چرخش دورانی خودش در خود تحکیمی، خود حراستی و خود حفاظتی خودشه. من و تو که هیچی، مردم ایران که هیچی، اون مردم چین و آمریکا و فرانسه و آلمانش هم هیچ غلطی نمیتونن بکنن. به خاطر که هیچ چیزی جز برده این فرهنگ ها، این برده اندیشه ها، این برده نظریات و این تفکرات و کلیت اون فرهنگ هویت ساز نیست. هیچ کدام از ما هیچ قدرتی نداریم. مهم نیست در چه جای نشسته باشیم. تاریخ نشون میده تکراری است از یک سیستم بسیار ظریف خودحراستی و خودحفاظتی در تحکیم، تداوم و تجربه همون آگاهی هایی که ضرورت واقعیت سازی و بقای انسان در همون واقعیت ها رو ضرورت بخشید. هیچ کسی از اون آزاد نیست. نشیمنگاه قدرت کجاست؟ نشیمنگاه قدرت در قدرت، زور، کنترل، مالکیت و سلطه فکر در اون کلیت فرهنگ هستش. مثلا یکی میاد حالا رئیس جمهور میشه، این احمدی نژاد دیروز داشتم گوش میگفتم داشت شکایت میکرد که آره مردم باید آزادی رأی داشته باشن، مردم باید انتخاب کنن.
خود آقای احمدی نژاد نمیدونه که خودش موقعی که رئیس جمهور بود 8 سال رئیس جمهور بود خودش برده کلیتی بود که حتی نمیتونست انتخاب کنه که امروز چطور باید رفتار بکنه، چه کار میخواد بکنه، چه قدرت اجرایی داره، کدوم قانون میتونه اجرا بشه موقعی که هزاران نشیمنگاه قدرت به اونا تفسیر و تعریف و نمیدونم هزار آرایش و بزک براش به وجود میاد. خودش 8 سال رئیس جمهور جمهوری اسلامی بوده، بعد از 8 سال تازه دوزاریش جا افتاده که پدیده‌ای به نام قدرت وجود نداره در شخصی به نام خودش یه برده بیشتر نیست، باید تو سرش هم بزنن. خب میبینید آمریکا هم همینه. شما فکر کنید دونالد ترامپ قدرت داره؟ فکر میکنید بایدن قدرت داره؟ فکر میکنید این نتانیاهو جنایتکار قدرت داره؟ آیا اینا قدرت دارن؟ اینا همه قربانی هستن. قربانی که اولا همه انسان ها قربانی هستن بدون شک. شما در چارچوب روابط خانوادگیت در رابطه با عزیزترین کسانت قربانی هست. حالا تو میخوای اونا قربانی نباشن؟ تو فکر کنی اونا قدرت دارن؟ مثلا بایدن میتونه کاری بکنه که برخلاف نشیمنگاه قدرت در کلیت فرهنگ حاکم بر جامعه آمریکا هستش، اونم جامعه‌ای که الان در این روابط پیچیده بین‌المللی قدرتش در جاهای دیگه داره میشینه، نمیدونه از کجا داره میاد، نمیدونه باید با هزار نمیدونم ساز و آواز و دهل باید برقصه تا بتونه به ظاهر اون پست قدرتمندی رو که داره نگه داره. نه قدرت ندارن، نه انتخابی برای شما وجود داره در هیچ گونه از مراحل زندگی شما، به اصطلاح زندگی شما، و نه اینکه شما قدرتی دارید. هیچ قدرتی در شما به عنوان صاحب تفکر وجود نداره، چون اون فکر مال شما نیست. اون فکر شما رو در خودش میسازه و شما جز یک قربانی، یک عروسک خیمه شب بازی اون افکار و اون آگاهی های تشکیل دهنده هویت کلی اون جامعه هیچ چیزی دیگه ای نیستی، هیچ پشیزی ارزش نداره. و این ماهیت و رابطه انتخابات و قدرت هست.